سلام، روزتون بخیر. امروز یه طرح ساده و کاربردی داریم با هم دیگه کار میکنیم که خیلی هم تو کارها و دردمون میخواد. من اول رنگ زمینم رو استفاده میکنم، از رنگ گلبهی استفاده کردم. رنگایی که مورد نیازمونه دو رنگه، یکی سفید یکی سرخابی. بستگی داره رنگ دومتون رو چه رنگ انتخاب کنید. میذارمش یووی. اگه رنگ دومتون رو سرخابی انتخاب کردین، رنگ زمینتون رو تو مایه‌های همون باشه، یعنی تو توناژ رنگی همون باشه. اگه سرمه‌ای انتخاب کردین یا آبی نفتی انتخاب کردین، آبی آسمونی بزنید زمینتون. برای شروع کارم گوشه سمت چپ ناخن رو به حالت باقالای برعکس یا حالت هلال مانند رشل سفید میزنم. اگه جایی دیدین قلمتون مشکل داره، مثل این الان یه دونه تار موش بلند شده، قلم رو عوض کنید، از یه قلمی راحت‌تر واسه رنگ لاکتون استفاده کنید که نه خطی بیفته نه پرسی. این قسمت رو پرش میکنم از رنگ سفید. خیلی نمیخواد پهن باشه یا خیلی کشیده باشه، ببینید همینقدر کافیه. حالت فرنچ نصفه، ولی یه کوچولو حالت آبشاری مانند داشته باشه. یه خط کجم مثل همون حالت پایین ولی باریک قسمت وسط کار میکشم. ببینید خیلی ساده است ولی خیلی طرح قشنگی میشه. حالا از رنگ سرخابی استفاده میکنم. رنگ سرخابی من خیلی غلیظ بود و از یک کم تاپ کات واسه دقیق شدنش استفاده کردم. قسمت بالایی پارم به همون صورت یه کوچولو هلال بهش میدم. رنگ سرخابیمو میزنم. میگم که هر رنگی که استفاده میکنید، رنگ زمینتون یا رنگ انتخابیتون باید از همون توناژ باشه، از طیف رنگی همون کار باشه. خب این یه کوچولو کلفته میزنم، یووی از دستگاه درش میاریم. خب حالا من از یکم شیمر طلایی استفاده میکنم. میتونید از نقره‌ای هم استفاده کنید. ببینید شیمرها اکلیلای خیلی خیلی ریز هستن که یه ذره با تاپ کات قاطی میشن. حالا من یه کوچولو رو تاپ کاتم سرخابی داشت، فکر نمیکنم تأثیری داشته باشه خیلی روش، ولی سعی کنید تاپ کات بزنید، یکم رقیقش کنید که بتونید اکلیلتون رو قشنگ تمیز در بیارید. اینم یه خط باریک قشنگ مخلوطش کنید که قلمتون قلمبه نشه، مثل همون لاکی که میخواید بزنید. ببینید که برمی‌داریم. ببین سفید پایین رو جدا میکنیم از کار، بالای خط پایین یه خط باریک طلایی میکشیم، اصلا رخش عوض میشه. زیر سرخابی ببین به اون سفید وسط کار نداریم، زیر خط سرخابی هم یه خط باریک طلایی میره. میبینید من بالاش نکشیدم به خاطر اینکه از سفید وسط ها طلایی نزده بودم. حالا بالاش یه خط جدا طلایی میکشم که هم طلاییمون نما داشته باشه هم سرخابی. ببینید نوک قلموی من یه حالت قلمبگی شد. خب برای اینکه این کار رفع بشه نمیخواد حالا با دست یا پد پاک کنید، میتونید همون قلمتون رو تمیز کنید و با نوک قلمتون موی قلمتون همونو بردارید و باریکش کنید. از یووی در میاریم، تاپ کات میزنیم. امیدوارم که این طرح دوستش داشته باشین. تو کانال تلگرامی ما عضو شین، نمونه کارهایی که براتون تمرین میکنم و برام بفرستین. خدا نگهدار.